کامل رو حوله من. بذار بیفت. متشکرم. آقای ناظری هم از کرج تشریف آوردین، درسته؟ خب. دندون روی دندون باشه. نفس عمیق بگیر. عمیق نیستی. تخلیه. آخ. نفس عمیق. حاجی احمد من وضعم خرابتر از تو بود. حس کردی؟ آقا ناظری تا کجا رسید؟ تا گردنم از بالای لگن تا گردنم. خدا رو شکر. عافیت باشه. زنده باشی.